امشب در 24 هشدار نتانیاهو به آمریکا درباره توان موشکی ایران همزمان با مراحل پایانی مذاکرات صلح غزه. انتشار گزارش‌ها از آمادگی حماس برای تحویل همه گروگان‌ها به ازای تضمین عدم آغاز دوباره حملات اسرائیل. تأکید دوباره واشنگتن بر ادامه حمایت از اسرائیل در برابر تهدیدها. مارکو روبیو میگه فرصتی تاریخی برای بستن فصل تاریک خاورمیانه فراهم شده. نگاهی تازه به جمهوری اسلامی 2 سال بعد از 7 اکتبر، شکست نظامی، انزوای بین‌المللی و اقتصادی در حال فروپاشی. جنگ در غزه چه پیامدهایی برای ایران و حکومتش داشت؟ از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در دومین سال روز حمله 7 اکتبر نگاه‌ها بار دیگه به خاورمیانه دوخته شده، جایی که همه منتظرن ببینن آیا قاهره میتونه خبر صلح غزه رو اعلام کنه یا نه. مقامات ارشد حماس میگن در مذاکرات تلاش میکنن موانع توافق نهایی برطرف بشه، توافقی که به باور بسیاری میتونه چشمانداز تازه‌ای برای منطقه حتی ایران ترسیم کنه. همزمان وزیر خارجه مصر خبر داده فردا هیئتی آمریکایی به رهبری استیو ویتکاف نماینده ویژه دونالد ترامپ وارد شرم الشیخ میشن. ترامپ دیشب تاکید کرد همه بازیگران از جمله ایران نشانه‌های مثبت برای پایان جنگ در غزه فرستادن. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، درست 2 سال از حملات 7 اکتبر گذشته و الان بیش از هر زمان دیگری در این 2 سال شاید امیدها به یافته شدن یک راه حل دیپلماتیک برای پایان این جنگ بیشتر شده. خب روز دوم مذاکراتی است که در شرم الشیخ مصر داره انجام میشه. کاخ سفید میگوید که نقش افراد دوروبری آقای ترامپ در این قضیه بسیار پررنگ است. ما هم داریم میشنویم در گزارش‌هایی مثل نیویورک تایمز، ایندیپندنت اینا اشاره کردن به نقش جارد کوشنر، داماد آقای ترامپ، و همچنین استیو ویتکاف، دوست صمیمیش. آقای ترامپ همیشه در مواردی که مخصوصا در خاورمیانه احتیاج داشته است که بخواد فشار بیاورد، چه در مورد صلح ابراهیم چه در مورد مسائل اسرائیل، به خانواده کوشنر به شدت متکی بوده است. جارد در دوره اول آقای ترامپ یک زمانی مشاور ارشد امنیت ملی بود. در دوره دوم جارد و ایوانکا یا جیوانکا در واقع این زوج محبوب خانواده ترامپ گفتن حاضر نیستن وارد دولت بشوند. فرداد گفتن کارهای مهمتری دارن، بچه‌هاشون میخوان بزرگ کنن، پول ندارن، ولی مثل اینکه بالاخره در نهایت مجبور شدن وارد این قضیه بشن. الان آقای جارد کوشنر در راه مصر است. داستان این است که طرح 20 ماده‌ای آقای ترامپ امروز ایشون یک توضیحی راجبش داد، گفت همه چی خوب پیش میرود و حماس با بخشای مهمی از این 20 ماده موافقت کرده است، اما هیچ توضیحی نداد چه ماده‌ای قبول شده چه داستانی قبول نشده است. و بعد هم در مورد جزئیات بیشتری که قرار است در این زمینه بشنویم، مخصوصا پیش از ورود آقایان کوشنر و ویتکاف به مصر، به نظر می آید وزیر امور خارجه مصر صحبتاشو همراه با قطری ها با حماس انجام دادن. امروز هم آقای ترامپ داشت در کاخ سفید میزبان آقای مارک کارنی نخست وزیر کانادا بود. یک بخشایی هم بود که در مورد غزه صحبت شد. یک کنفرانس خبری بود که 35 دقیقه به طول انجام می طبق معمول. فرداد از همه مسائل، از هر دری آقای ترامپ صحبت کرد، از جمله مسئله غزه. بریم با هم گوش کنیم. تضمین اصلی اینه که این توافق به نتیجه برسه و الان مذاکرات در جریان. ما خب قدرت زیادی داریم، هر کاری که بتونیم خواهیم کرد برای اینکه مطمئن بشیم که همه به توافق پایبند باشن. و بعد هم داستان این است که الان در کاخ سفید یواش یواش دارن میروند به این سمت که بعد از حماس چه اتفاقی قرار است بیفتد در غزه، اون شکل دولت فلسطینی که قرار است اونجا شکل بگیرد، میزان انعطافی که واشنگتن نشان میدهد سر خلع سلاح حماس، چه مقدار اجازه میدن، آیا اصلا اجازه میدن حماس سلاح داشته باشد، چه سلاحایی و تا چه حدودی از غزه،
گزارش‌های جداگانه‌ای هم می‌شنویم پشت سر هم از گروه‌هایی که اسرائیلی‌ها و آمریکایی‌ها دارن پیدا می‌کنن در داخل غزه به خاطر خفقان بسیار شدید، به خاطر رفتار بسیار غیر انسانی حماس با مردم غزه. بارها شنیدیم میآیند به خاطر که از مردم میترسند و میخوان مردم رو بترسانند. در طول یک هفته گذشته بارها شنیدیم در غزه حماس میرود در کوچه و خیابان‌های مختلف مردم رو به بهانه‌های واهی میگیرد، همونجا اعدام میکند جلوی چشم عزیزانشون. و بعد آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها به نظر میآید گروه‌هایی پیدا کردن که حاضرند با حماس بجنگن. گروه‌های فلسطینی در داخل غزه حاضرند چالش بکشند حماس رو و الان در طول 2-3 روز گذشته حتی شنیدیم در برخی از این نزاع‌های خیابانی بین حماس و گروه‌های رقیب حماس شکست خورده است، مجبور به عقب نشینی شده است. به نظر میاد حماس در واقع دارد روزهای آخرش رو سپری می‌کند. به قول آقای ترامپ یا از این راه یا از اون راه، یا از راه تسلیم یا از راه زور، بالاخره حماس باید سلاح‌هایش رو زمین بگذارد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کاخ سفید با ما. همین لحظه که آرش داشت صحبت میکرد تصاویر زنده رو هم از تل‌آویو میدیدید در دومین سالگرد مراسم 7 اکتبر. مراسم اونجا در جریان هست. نمیدونم اگر همکارانم بتونن برای لحظاتی تصاویر این مراسم رو برای ما پخش بکنند شاید بتونیم کوتاه به تل‌آویو بریم. همزمان با ادامه مذاکرات برای آتش‌بس در غزه، نخست وزیر اسرائیل هشدار داده جمهوری اسلامی در حال ساخت موشک‌های بالستیک با برد 8000 کیلومتر، موشک‌هایی که به گفته او با اندکی توسعه خاک آمریکا رو در تیررس تهران قرار میدن. بنیامین نتانیاهو در گفتگو با بن شاپیرو روزنامه‌نگار آمریکایی علاوه بر هشدار به آمریکا بر نقش کشورش در مهار جمهوری اسلامی طی 2 سال گذشته و عقب راندن تهدید هسته‌ای کسانی که شعار مرگ بر آمریکا میدن تاکید کرد. آقای نتانیاهو گفته با وجود عقب راندن جمهوری اسلامی در هم شکستن محور ایران در منطقه، خطر برنامه هسته‌ای و موشکی جمهوری اسلامی هنوز وجود داره. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، در سالگرد 7 اکتبر، در دومین سالگردش، حرفای آقای نتانیاهو رو چطور ترجمه می‌کنید؟ آیا او همچنان ایران رو تهدیدی بالقوه حتی بعد از جنگ 12 روزه می‌بینه و احتمال رویارویی رو چقدر جدی می‌بینید؟ ببینید آقای نتانیاهو الان 19 ساله، صحبت از دیروز و پریروز نیست، 19 ساله و حتی 20 ساله که رژیم ایران رو یک رژیم خطرناک میدونه. نتانیاهو یکی از نخستین شخصیت‌های سیاسی اسرائیل بود که 20 سال پیش کتابی درباره خطرات اتمی حکومت ایران منتشر کرد و از اون روز تا به امروز مرتباً این رو تکرار میکنه. در مورد موشک بالستیکی که برخی ادعا کردند که نتانیاهو با خوده میخواهد که ایالات متحده رو به جنگ تازه‌ای با حکومت ایران برسونه، باید یادآوری کرد که همین 2 هفته پیش بود که یکی از سرکردگان سپاه پاسداران گفتش که ما یک موشکی با برد نامحدود ساختیم. برد نامحدود ممکنه خنده‌آور باشه، ولی مسلم این است که حکومت ایران میکوشد که موشک‌هایی رو به تولید بکنه که نه فقط پایتخت‌های اروپایی رو هدف قرار بده، شاید به حکومت، به ایالات کرانه‌های خاوری ایالات متحده هم برسه. درست 16 سال پیش بود که من دیداری از وین داشتم. وزیر وزارت خارجه اتریش از من دعوت کرد که با سفیر جدیدشون که قراره بره تهران دیداری داشته باشم
و بریف کنم او رو، اطلاعاتی درباره ایران در اختیارش بگذارم. اونجا من به سفیر جدید گفتم که آقای سفیر، حکومت ایران شهاب 3 رو درست کرد که برد مثلا 400-500 کیلومتری داره، در صدد تولید شهاب 4 که 1200 کیلومتر برد داشته باشه و بعد از اون شهاب 5 رو میخواد تولید بکنه که 6000 کیلومتر برد داشته باشه که به پایتخت‌های اروپایی برسه. یعنی این سخنان تازه‌ای نیست. اسرائیل از سالها پیش این کارو کرده. حالا در پاسخ به این پرسش که آیا خطر جنگ جدیدی در راه است، بله و نه. نه اگر حکومت ایران دست از لجبازی برداره، از تعرض و تجاوز دست برداره، حاضر بشه که خواسته های بین المللی رو در مورد اتم، موشک و غیره بپذیره. و بله حتما جنگ خواهد شد، به خاطر اینکه بعید می نماید که حکومت ایران در شرایطی که الان در اون قرار داره، یعنی می خواهد که به غنیسازی ادامه بده، یعنی می خواهد بگوید که شما حق ندارید در مورد برد موشک های ما دخالت کنید، در مورد اینکه هنوز به نیابتی ها پول و اسلحه میرسونه و اونها رو حالت دست خودش قرار میده. با سیاست هایی که حکومت ایران الان در پیش گرفته، چنین تصور میشه که با سرعت زیاد داره به سوی جنگ آینده پیش میره و مسلما اسرائیل و ایالات متحده، الان آقای ترامپ هم همینو میگه، کارشون تمام نشد، سر مار رو هنوز نزدن، ایران رو به وضعی نرسوندن که ملت جرأت بکنه به خیابان بیاد و از این نظر میشه گفت که احتمال جنگ آینده بسیار جدی هست. آقای امیری، یک ضربه بسیار بزرگ جمهوری اسلامی در جنگ 12 روزه خورد. در تلاش‌های دیپلماتیک مقامات جمهوری اسلامی هم در این هفته‌ها و ماه‌های اخیر دیدیم که همه تلاششون رو داشتن می‌کردن که شرایط جنگی دیگری فراهم نشه. همین الان هم زرادخانه‌های اونها موشک‌هایی داره که به اسرائیل میرسه، کما که در جنگ 12 روزه دیدیم. عقل سلیم شاید اینطوری تصور بشه که دنبال این نباید باشه که سواحل شرقی آمریکا رو هم تهدید بکنه. چرا فکر می‌کنید که اگر اونطوری که آقای نتانیاهو ادعا می‌کنه واقعا ایران به دنبال افزایش برد موشک‌هاش هست، باید چنین بکنه؟ چون عملاً یک جبهه خطرناک دیگر رو میتونه باز بکنه و آمریکا رو بکشونه در یک رویارویی دیگر. ببینید جبهه خطرناک وجود داره. ایالات متحده آمد و بمباران کرد. آقای ترامپ میگوید که اگر دوباره بخواید عملیات اتمی رو از سر بگیرید، دوباره شما رو میزنیم. میآید و هواپیماهای سوخت رسان جدیدی رو به منطقه میفرسته. سوخت رسان فقط در شرایطی است که واقعا بخوان جنگ بکنن، بخوان حمله بکنن. دولت کاراکاس الان با نگرانی میبینه که ایالات متحده ممکن است که حکومت ونزوئلا رو بمباران بکنه. اینها همه ترس و وحشت رو در حکومت ایران به وجود میاره. خود سران حکومت بارها گفتن که در هراسند که اسرائیل یا ایالات متحده دوباره حمله بکنن، ولی از برآورد من این است که هنوز اونهایی که سیاست‌های افراطی دارند بیم دارن که اگر کوچکترین گذشتی ایران خامنه‌ای نشان بده، اگر کوچکترین گذشتی بکنن در مورد اتم، مثلا به بازرسان بین المللی اجازه بدن که بیاین و اماکن مشکوک به فعالیت اتمی رو بازرسی بکنن و گزارش بدن، این سرآغاز فروپاشی حکومت خواهد بود و سرآغاز نشان دادن ضعف حکومتی که بالاخره ممکنه سرنگون بشه و مورد برانداختنش مورد تشویق کشورهای دیگر قرار بگیره. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. سپاس.
جی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا در پیامی به مناسبت دومین سالگرد حمله 7 اکتبر بر ضرورت ادامه تلاش‌ها برای آتش‌بس در غزه بر دستیابی به صلحی پایدار در منطقه تاکید کرده. همزمان مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا هم در پیامی در شبکه اکس گفته حمایت قاطع واشنگتن از اسرائیل در مبارزه با تروریسم ادامه پیدا می‌کنه و گفته طرح ترامپ فرصتی تاریخی برای بستن این فصل تاریک خاورمیانه فراهم می‌کنه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیرا، مشخصه که عزمشون رو جذب کردن دستگاه اجرایی ایالات متحده آمریکا که هر جوری هست این طرح 20 ماده‌ای آقای ترامپ به نتیجه برسه. این اولین 7 اکتبری هست که آقای ترامپ در مقام رئیس جمهوری ایالات متحده داره نقش آفرینی میکنه. میشد حد زد برای آقای ترامپی که این جور مسائل براش بسیار سمبولیک مهمه و دوست داره کاری بکنه در سالگرد امور، دوست داره همیشه یک نقش آفرینی داشته باشه که این 7 اکتبر چنین چیزی رو در سر میپروروند و حمله‌ای که اسرائیل به دوحه قطر کرد، بحرانی که اونجا ایجاد شد، زمینه رو برای آقای ترامپ مهیا کرد که از اون فضا بخواد استفاده بکنه. کشورهای عرب رو که آمده بودند به نیویورک برای مجمع عمومی سازمان ملل متحد کنار هم بنشونه، صحبت بکنه، طرح‌های خودش رو ارائه بده، طرح‌هایی که فرانسه و عربستان سعودی در سر پرورونده بودند، طرحی که تونی بلر پیش رفته بود، همه اینها رو که یک کاسه بکنه، چیزی رو جلوی کشورهای عرب و مسلمان منطقه قرار بده و یک هفته به شدت روی این مسائل کار بکنه. آقای ترامپ در هفته‌ای که مجمع عمومی درش تشکیل شد جزو اولین سخنران‌ها بود. از اون روز شروع کرد، هفته بعدش دوشنبه میزبان آقای نتانیاهو در کاخ سفید بود. اون یک هفته طلایی رو دولت ترامپ به شدت روش کار کرد. در اون شنبه و یک شنبه بین سخنرانی نتانیاهو روز جمعه، دوشنبه دیدارش در کاخ سفید با آقای ترامپ، اون شنبه و یک شنبه بین اسرائیل و ایالات متحده اتفاقات بسیار زیادی افتاد. اینجا در واشنگتن در آپارتمانی که جارد کوشنر داماد آقای ترامپ زندگی میکرد، در اتاقی که آقای ویتکاف درش مستقر بود، اینجا در وزارت خارجه رفت آمدها زیاد بود. اون طرح سر و شکلی گرفت، صیقلی خورد، آقای نتانیاهو پذیرفت و به این ترتیب آمریکا، اسرائیل، کشورهای عرب منطقه، ترکیه، پاکستان یک طرف قرار گرفتند، حماس طرف دیگه. اینها اتفاقات تاریخی است و امروز در سالگردم 7 اکتبر جایی ایستادیم که ایالات متحده میتونه یک خاورمیانه جدیدی رو نه تنها تصور بکنه بلکه مقدمات جامعه عمل پوشاندن به این تصور رو ایالات متحده فراهم کرده. اون چیزی که ایالات متحده با این طرح در خاورمیانه به دنبالش هست، یکی تضعیف حماس است و از اون طریق تضعیف بسیار شدید جمهوری اسلامی، یعنی به عبارتی پذیرفتن این که حماس بخواد از حکمرانی در غزه بره کنار یا حالا خلع سلاح بشه، به شکل مستقیم بر نفوذ جمهوری اسلامی در منطقه تاثیر خواهد گذاشت. این یکی از چیزهایی است که ایالات متحده، مشخصا دولت ترامپ، به شدت به دنبالش هستند که به طور کامل نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه رو تضعیف کنند. در کوتاه مدت چنین کاری رو کردند. باید دید که برای طولانی مدت چه طرح و برنامه‌ای دارند. بحث دیگر باز شدن یک پنجره دیپلماتیک است در منطقه. آقای ترامپ روزی که با نتانیاهو کنفرانس خبری داشت به پیمان ابراهیم چندین بار اشاره کرد و حتی گفت انقدر این رو بحث خواهیم داد که حتی ایران هم در اون میتونه بگنجه. روشنه که به دنبال این هستند که روابط کشورهای عرب منطقه، کشورهای منطقه رو با اسرائیل بهبود ببخشند. پس یک پنجره دیپلماتیک پیش روی خودشون دارند و یک هدف دیگر اینه که برای اسرائیل یک فضای کمتر تنش‌زایی رو فراهم بکنند، یعنی امنیت اسرائیل رو بالا ببرند، تنش‌ها برای اسرائیل رو در اون منطقه بخوان پایین بیارند و از طرف دیگه در تمامی اینها به دنبال این هستند که یک حضور محدود اما نظارتی در خاورمیانه دوباره داشته باشن. این اتفاقی که داره میفته در لبنان شاهدش بودیم که در این 2 سال چه اتفاقاتی افتاد و سرانجام الان دولتی، حداقل یک بازوی دولتی در لبنان سر کاره که به ایالات متحده نزدیکی داره. در تمامی آن چیزی که الان آقای ترامپ داره در خاورمیانه میبینه، در کوتاه مدت میشه دید که جمهوری اسلامی به شدت ضعیف خواهد شد. ولی اینکه این کارها یک خط
خطری رو ممکن داشته باشه که جمهوری اسلامی رو به روسیه و چین بیش از پیش نزدیک بکنه. باید دید که ایالات متحده برای اون چه نقشه و برنامه‌ای داره و چطور میخواد اون رو مهار بکنه، ولی در کوتاه مدت به دنبال این هست که هم دست جمهوری اسلامی رو از منطقه کوتاه بکنه، برنامه هسته‌ایش رو هم که تحت کنترل در آورد و از طرفی هم با فعال کردن مکانیزم ماشه و فرستادن ترکیه رو به جلو. یعنی ترکیه یکی از اولین کشورهاست در منطقه که داره تحریم‌های شورای امنیت رو اجرایی میکنه علیه جمهوری اسلامی. بقایی هم روز گذشته از این مسئله ناراضی بود. از این طریق نشون بده که در خاورمیانه اتفاقات تازه‌ای داره میفته. فرداد. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی هم از تورنتو به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، باورش سخته که 2 سال از اون حملات خوفناک 7 اکتبر گذشته و چقدر واقعا جهان به خصوص خاورمیانه در این 2 سال تغییر کرده. در کشور خود ما در ایران باورش شاید سخت بود 2 سال پیش که ایران هم وارد جنگی با اسرائیل خواهد شد، جنگی 12 روزه. اینقدر از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران کشته میشن، اینقدر جمهوری اسلامی وارد انزوای بزرگتر میشه. یک تصویری به ما بدید که به باور شما 2 سال بعد از این حملات 7 اکتبر الان جمهوری اسلامی کجا ایستاده، به خصوص به واسطه خود این حملات و عواقب بعدیش؟ بله، با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. اگر یادتون باشه 1 ماه قبل از اکتبر در سپتامبر 2 سال پیش آقای رئیسی در سازمان ملل سخنرانی کرد و اونجا گفت که نظم آمریکایی در حال شکسته و در پایان پیامش 2 بار تکرار کرد که قدرت‌های کهنه در حال افولند، آنها گذشتند و ما آینده ایم. 2 بار تکرار کرد که آنها گذشتند و ما آینده ایم. این لنز ارزیابی که سرشار از توهم و غرور بود، خب امروز می‌بینیم که با چالش بنیادی روبرو شده. به این معنی که اینکه سلام به نظم جدید، نظمی که اونا فکر می‌کردن در سطح جهانی هست، این نظم به طور کلی با تصوراتی که رهبران جمهوری اسلامی فکر می‌کردن در تضاده و 4 تا راهبرد اصلی کشور در حوزه سیاست خارجی نه تنها با چالش روبرو شده، بلکه در آستانه این است که کل کشور رو با اگر ادامه پیدا کنه کل کشور رو با خطر بنیادی روبرو کنه. یکیش بحث همین نابودی اسرائیل بود که بعد از انقلاب شما داشتید. یه تصوری بود که به هر حال روحانیت از زمان شاه، از آیت الله خمینی اگه نگاه کنید از دهه 30 حتی تو کتاب کشف الاسرار و بعد از 1343 دائما لبه تیز مسئله اسرائیل علیه رژیم شاه بود و بعد از انقلاب هم خب نابودی اسرائیل در دستور کار گرفت و خب در بعد از جنگ هم به خصوص از دهه 70 آقای خامنه‌ای این رو به عنوان یک تئوری برای سازوکار هویت دادن به ساختار جمهوری اسلامی قرار داد و حتی توی راهبردی که به عنوان وصیت‌نامه سیاسی مطرح کرد در حقیقت محاصره اسرائیل، حلقه آتش تشکیل دادن رو در حقیقت مسیر بنیادی قرار داد برای سیاست خارجی ایران. خب این اولین قدم با شکست روبرو شده. در این حال حاضرم نشدن به این گفتگو تن بدن که این سیاست نابودی اسرائیل چه نسبتی داره با بحث قانون اساسی، رأی مردم یا حتی مبانی ایدئولوژیک و حتی حساب و کتاب امنیت ملی، یعنی نفع و ضرر. در هیچ کدوم از این موارد هم این بحث نابودی اسرائیل کار نمی‌کرد، ولی همچنان در آخرین پیام آیت الله خامنه‌ای هم که موقع سفر آقای پزشکیان در هواپیما مطرح شد، این هم دوباره تکرار و مسئله شده، مسئله مقاومت. دوم مسئله اخراج آمریکا از منطقه که این هم نه تنها با چالش روبرو شده، بلکه به نظر میرسه حضور آمریکا بسیار پرملاتر و همه جانبه تر شده. حتی در افغانستان هم که خودشون ترک کردن گویی میخوان برگردن و یک پایگاه نظامی رو اونجا بگیرن. حضور مالی و اقتصادی و اینا هم به خاطر هوش مصنوعی خب میبینید خیلی همه جانبه شده و همه کشورهای نفتی هم تمام قد دارن همکاری میکنن و کار میکنن. نکته سوم در مورد بحث غنیسازیه
که خب مهمترین و پرخسارت‌ترین سیاست اقتصادی جمهوری اسلامی بوده بعد از انقلاب، که اونم می‌بینید بابت در این جنگ باعث شد که ایران در مسئله غنیسازی وارد یک درگیری بشه که این غنیسازی با همه اون امکاناتش عملاً از حیز انتفاع خارج شده. 2 تریلیون دلار و 300 میلیارد دلار هزینه‌های مستقیم و غیر مستقیمش بود. با هزینه‌های جنگ اگه نگاه کنید 2 تریلیون و 600 میلیارد دلار به کشور خسارت وارد شده و هنوز هم هیچ تصوری در مورد آیندهش وجود نداره. و بحث خود همین مقاومت و نیروهای نیابتی در منطقه که اونم بحث اسرائیل محورش بود و اگر حماس این توافق انجام بده بحث تئوریکش میره کنار. بنابراین میخوام جمع‌بندی کنم، در جنگ‌های دهه 80 شمسی بحث افغانستان و عراق اگر اقداماتی که آمریکا علیه این دو کشور انجام داد به نفع ایران تموم شد، در 2 جنگی که در چند سال اخیر رخ داده، در 3 سال اخیر، هم اوکراین و روسیه و هم بحث حماس و غزه و اسرائیل، هر دوتا بیشترین خسارت رو بعد از خودمون کشوری که مورد حمله قرار گرفته ایران خورده و این از عجایب تاریخ به خاطر دیدگاه‌هایی که روحانیت داره، لنز توهم و غرور، ارزیابی غلط، سیاست‌گذاری نادرست و به کارگیری نیروهای ناکارآمد در اجرا. آقای نامورحقی، به اون جنگ‌های آمریکا در منطقه اشاره کردید، اونها خب اون اواخرش به خصوص دیگه خیلی فرسایشی شده بود، به خصوص موقعی که آمریکایی‌ها به عراق رفتن، بمب‌های کنار جاده‌ای، درگیری در 2 جبهه، یکی در افغانستان یکی در عراق، واقعا فرسوده کرده بود، ارتش آمریکا رو کلافه شده بودن، استقبال داخلی هم وجود نداشت. اسرائیلی‌ها علی‌رغم این همه فشار بین‌المللی که در این 2 سال از اونها دیدیم، برخلاف بعضی از درگیری‌های دیگر مثلا جنگ 30 روزه با لبنان، پای حرفشون ایستادن. به درست به غلط، جهان موافق باشه جهان مخالف باشه، اسرائیلی‌ها یک قدم هم عقب نرفتن. حماس رو به شدت سرکوب کردن تا اندازه که الان می‌بینیم حرف از کنار گذاشتن سلاحشون در شرم الشیخ دارن میزنن. حزب الله لبنان رو دیگه عملاً فلج کردن. حزب الله امروز بسیار متفاوته با حزب الله 2 سال پیش. برای جمهوری اسلامی فکر می‌کنید آیا این یک برگ دیگری از دفتر اونهاست که میتونن ورق بزنن و ادامه بدن، یا این دیگه پایان دفتر جمهوری اسلامی خواهد بود؟ ببینید، راهبردهای چهارگانه‌ای که گفتم همشون در حقیقت به نتایجی رسیدن، یعنی اصلا غلط درست چیزشون به نتایجشون شکست بوده، حداقل نتایج مدیرشون شکست بوده، جزئی که کسانی که این اقدامات رو تشویق میکنن نیت مادی بگن آقا نیت معنوی بگن ما می‌خوایم در مقابل خدا پاسخگو باشیم، وگرنه از حساب کتاب مادی اینا هر 4 تاش با شکست روبرو شد. حالا اگر شما سیاست غلط و شکست خورده، حداقل نسبتش با تمامیت ارضی امنیت ملی و توسعه اقتصادی، اگه با این لنز نگاه کنیم و با این معیار، این سیاست وقتی که غلط بوده و الان مشخصه در جاش قرار دادیم و حتی ما در آستانه جنگ دیگه ممکنه قرار داشته باشیم، ادامهش مثل قطاری است که شما غلط سوار شدید، به مقصد نمیرسونه. شما میتونید تو قطاری که با مقصد غلط باشه هر کاری انجام بدید ولی قطعا به مقصد نخواهد رسید. ادامه این قطعا خسارت بیشتری رو به کشور وارد میکنه، یعنی هم چه بحث غنیسازی، چه بحث حالا نابودی اسرائیل، چه بحث اخراج آمریکا منطقه، که حالا گفتن تا مذاکره هم نمی‌کنیم مستقیم. بنابراین همه این ستا که تاکید شده قطعاً کشور رو با چالش روبرو خواهد کرد. اسرائیل هم همونجور که شما گفتید در مورد مسئله ایران، اگر ایران تغییر راهبرد نده، که این راهبرد چند مدل میتونه تغییر کنه، خود حاکمیت تغییر بده، تفویض بشه به شورای امنیت ملی یا مجمع تشخیص، یا رهبری در ایران عوض بشه. در غیر این صورت حتما این برخورد اجتناب ناپذیر خواهد بود. علتش هم این است که اسرائیلیا چون تهدیدی که علیه ایران، تهدید موشکی علیه ایران انجام داده، این رو جدی گرفتن. اگه نتونن به توافق برسن حتما میخوان منبع تهدید رو از حیز انتفاع خارج کنن، یعنی حداقل اگر نتونن تغییر سیستم بدن که با چالش جدی روبروست، حداقل دولت رو به گونه‌ای مورد حمله قرار میدن که حالا این میتونه از ترور شروع بشه، میتونه حملات موضعی شروع بشه یا جنگ همه جانبه که نتونه منابع به کار بگیرن. ایران الان در مسیر دوراهی است، یا وارد تعامل باید بزرگ بشه
تعامل همه جانبه یا وارد درگیری بشه. فکر میکنم که اکثریت جامعه ایران جنگ نمیخواد. تو بلوک قدرت هم اکثر افراد با اینکه در ظاهر شعار میدن همه هم دنبال همین توافق هم. باید ببینیم که در کجا این تصمیم گیری ها مثل گذشته با لنز توهم و غرور میبرن توی درگیری یا با واقع بینی و انعطاف پذیری حداکثری منجر به یک توافق خواهد شد. باید اینو تصمیم گیریش بسیار دشواره، پیش بینیش هم چندان راحت نیست، ولی میتونه هر اتفاقی، هر موضوعی میتونه تاثیرگذار بشه در این مسئله. باید ببینیم مسئله حماس اگر به نظر من توافق کنه و این توافق عملیاتی بشه، ضربه بزرگی است به اون ایده مقاومتی که اونا داشتن و در حقیقت یکی از ستونپایه‌های این سیاست خارجی به طور کلی کنار گذاشته میشه. غنی‌سازی هم که عملاً از بین رفته و چاره اون موقع به نظر من جز توافق براشون نخواهد. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. 2 سال پیش وقتی حماس در 7 اکتبر 2023 به اسرائیل حمله کرد و حدود 1200 نفر نظامی و غیر نظامی رو کشت، جمهوری اسلامی فکر می‌کرد با محور مقاومت میتونه اسرائیل رو بدون جنگ مستقیم به زانو در بیاره. تهران از طریق تقویت پروکسی ها به دنبال گسترش قدرتش بود، اما حالا همه چیز عوض شده و گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در نقاط مختلف منطقه تحت حملات متعدد و فشارهای سیاسی قرار گرفتند. برای مثال در نوار غزه گروه حماس شاهد صدمات سخت اسرائیل بر بدنه نظامی و عملیاتیش بوده. اسرائیل میگه بر اساس آمارهاش حماس پیش از 7 اکتبر 2023 حدود 35,000 نیرو داشت که در این مدت حدود 9,000 نفر از اونها کشته شدند. به گفته اسرائیل از جمع 750 نفر اعضای ارشد حماس هم تا به حال نزدیک به 300 نفر احتمالاً کشته شدند. اما درباره خسارات ناشی از حملات اسرائیل بر حزب الله علاوه بر کشته شدن فرماندهان ارشد و همینطور حسن نصرالله، بعضی گزارش‌ها از مرگ حدود 5,000 نفر از نیروهای این گروه و زخمی شدن هزاران نفر دیگه خبر دادن. همینطور 80% موشک‌های حزب الله با برد تا 40 کیلومتر هم نابود شدن. اسرائیل گفته در جریان حملاتش به لبنان بیش از 10,000 هدف متعلق به حزب الله رو بمباران کرده. و در یمن حوثی‌های مورد حمایت ایران در بهار امسال در کارزار هوایی آمریکا بیش از 1100 بار هدف قرار گرفتند که طی این حملات بخش زیادی از زیرساخت‌های موشکی و پهپادی این گروه نابود شد و همزمان حدود 750 تن سلاح و تجهیزات ایرانی در مسیر ارسال به یمن هم توقیف شد. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، اگر به یاد داشته باشید که حتما دارید و بینندگان ما هم اگر به یاد داشته باشن، حتی تا چند ماه بعد از حملات 7 اکتبر به نظر جمهوری اسلامی یک اعتماد به نفسی پیدا کرده بود که اسرائیل وارد یک منجلابی شده که حالاها ادامه خواهد داشت. درسته که حماس رو داشتن میزدن، اما شاید فکر می‌کردن که این زد و خوردها طولانی خواهد بود، فرسایشی خواهد شد، حزب الله وارد میشه. کمتر کسی شاید باور می‌کرد که تا این اندازه گروه‌های منطقه‌ای به خصوص گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی مثل حزب الله تضعیف بشن. چه اتفاقی افتاد؟ چه چیزی باعث شد که اسرائیلی‌ها علی‌رغم این همه حملات نظامی و فشارهای بین‌المللی بتونن اینقدر گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی رو تضعیف کنن؟ البته من فراموش نمی‌کنم، چون که تو برنامه‌های تلویزیونی خیلی شدیداً با کسایی درگیر بودیم که میگفتن جمهوری اسلامی موفق شده و آمریکا از منطقه خارج میشه. بعد از 7 اکتبر خودمون گفتگو رو زیاد داشتیم، تنش‌های گفتگوی تلویزیونی به خاطرمون هست. ولی در مورد اینکه چگونه شد به اینجا رسیدیم، به نظر من باید در چند مرحله در موردش بحث کرد. 7 اکتبر مرحله‌ای بود خب شکست اون دیوار قدرت امنیتی اسرائیل بود. از نظر دفاعی، از نظر امنیتی دچار مشکل شد، دچار اون شکست امنیتی شد که برای اسرائیلی که به عنوان کشور اسرائیل این یه شکست امنیتی بزرگی بود. ولی بعد از 7 اکتبر که فشارها بیشتر شد بر اسرائیل و فشارهای بین‌المللی بیشتر شد، در داخل برای گروگان‌ها بیشتر شد، وقتی که به مرحله‌ای رسیدیم که اسرائیل به نظر من تا مرحله‌ای که حزب الله رو زد، تا اون مرحله تقریباً میشه گفت در اون جنگی که شروع کرده بود، در جنگ غزه، پیروزی رو به دست نیاورده بود و آینده مشخصی هم نداشت. چون که اگه خاطرتون باشه تمام گروه‌های
حزب الله می اومدن یک ضربات خیلی ضعیفی رو میزدن، نمیخواستن وارد جنگ بشن. جمهوری اسلامی تمام تلاشش این بود که به هیچ عنوان یک جبهه‌ای رو به وجود نیاره که آمریکا بیاد پشت سر اسرائیل وارد جنگ بشه و حمایت کنه از اسرائیل، و اینجا میدونست که اگه چنین عملی صورت بگیره که گرفت، عملی صورت بگیره آمریکا خواهد آمد و گروه‌های شبه نظامی خودشون یا اون محور مقاومت از بین خواهد رفت. و اسرائیل این تلاش جمهوری اسلامی برای کوچیک نگه داشتن جنگ رو به هم زد زمانی که اومد حسن نصرالله رو زد، وقتی که پیجرهای حزب الله رو زد و کاملا اینجا میز رو برگردون. اگه فارسیش درست بگم، اینجا تقریبا تماما سیاست رو برگردون و علیه جمهوری اسلامی شد و اونجا بود که مثل دومینو تمام گروهاش اونجوری شکست خورد. وقتی که ما در مورد حزب الله صحبت می‌کنیم، جمهوری اسلامی حزب الله رو برای یک مرحله دیگری نگه داشته بود، مرحله‌ای که اگر به جمهوری اسلامی به ایران حمله‌ای بشه، اینجا حزب الله بشه اون قدرتی که بالا سر در شمال اسرائیل تحت فشار قرار بده. برای همین هم دیدیم در جنگ غزه با اینکه مردم غزه تحت جنگ بودن یا حماس به کمک احتیاج داشت، حزب الله کمک آنچنانی نکرد، در حالی که وقتی در مورد تاریخ حمایت حزب الله و از حماس داریم میشنویم، حسن نصرالله در صحبتاش در موردی صحبت میکرد که تمام ترینینگ ها یا تمرین های نظامی نیروهای حماس رو حزب الله داره اداره میکنه. حالا بجز از حماس در مورد حوثی ها هم حزب الله کار کرده، در مورد گروه های عراقی هم حزب الله کار کرده. وقتی حزب الله رو زدن، من دارم اون نقشه اون ضعیف شدن محور مقاومت رو برای شما بینندگان توضیح میدم. وقتی که حزب الله رو زدن و اون دیگه دیواری که یا اون راهی که جمهوری اسلامی برای سالها در اون بهش میگن گری زون، در منطقه خاکستری داشت با اسرائیل میجنگی، دیگه از اون منطقه خاکستری، حالا قبل از اونم میدونیم خب اسرائیل به ساختمان کنسولگری ایران در سوریه حمله کرد، اون رو هم داشتیم، دیگه از منطقه خاکستری خارج شده بودن، ولی به جنگ مستقیم دو کشور ما هنوز وارد نشده بودیم. وقتی که اسرائیل به نظر من نقشه زیرکانه اومد محور مقاومت رو ضعیف کرد، از بین برد که حزب الله بود، دیدیم گروه‌های عراقی اصلا وارد نشدن و ترس فشار دولت آمریکا، از ترس از دست دادن قدرت خودشون که من بارها در مورد این صحبت کردم که گروه‌های پراکسی وقتی به اربابان خودشون گوش میدن که منافع خودشون هم داشته باشن. این یک قانونیه در این روابط. وقتی که این روابط رو یا این نتونن این منافع رو به دست بیارن، همراه نخواهند بود با اربابان خودشون یا با پاترون خودشون. وقتی گروه‌های شبه نظامی عراقی که قدرت اقتصادی، سیاسی و نظامی دارن، الان هم دارن، نمیخوان اون قدرت رو از دست بدن، مطمئنا در مرحله‌ای که ایران بهش احتیاج داشت، جمهوری اسلامی احتیاج داشت، به اون مرحله نیومدن و کمک نکردن. یکی از خیلی نکات خیلی بولد یا خیلی مهمیه تو این محور مقاومت گروه‌های عراقی بودن که خب انتظار جمهوری اسلامی داشت، بخاطر اینکه عراق حیات خلوتش بود که وارد بشه. برای همین هم راه باز شد برای اینکه اسرائیل بدون هیچ سدی جنگ 12 روزه رو شروع کنه و کاملا برگردونه. حالا آخرین کارتی که وجود داشت برای جمهوری اسلامی بازی کنه، همین الان این گفتگویی که وجود داره. کارت جمهوری اسلامی فشارهای بین‌المللی بود، منزوی شدن نتانیاهو، منزوی شدن اسرائیل بود. اسرائیل با اون تاکتیک، من بهش میگم تاکتیک بازی دیپلماسی، بین با ترامپ بازی کردن، باعث شدن کشورهای عربی کاملا موافقت کنن و الان حماس رو منزوی کنن و دوباره سناریو رو بچرخونن و الان جمهوری اسلامی بیرون گود کشورهای اسلامی وایستاده نگاه میکنه ببین نتیجه مذاکرات به کجا خواهد رسید که میشه در فرصت که وجود داشته باشه در آینده اما این مذاکرات و آینده حماس بیشتر توضیح داد. ممنونم از شما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. تشدید تنش‌ها بین ایران و اسرائیل بعد از 7 اکتبر نه فقط موجب حملات گسترده به شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی شد که به جنگ مستقیم 12 روزه بین دو کشور هم منجر شد. جنگی که از نظر بسیاری از کارشناسان ضعف‌های عمیق ساختارهای نظامی ایران را آشکار کرد. جمهوری اسلامی در موج‌های اول حملات جنگنده‌های اسرائیلی 11 دانشمند هسته‌ای و 30 فرمانده ارشد نظامیش را از دست داد و به گفته مقامات حکومت عملاً آشفته شد. به دنبال اون سایت‌های هسته‌ای و برنامه موشکی تهران هم زیر ضربات حملات هوایی اسرائیل و آمریکا خرد شدند. اسرائیل بسیاری از لانچرهای موشک‌ها و مراکز فرماندهی رو هم هدف قرار داد. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، شاید بعد از جنگ ایران و عراق، شاید که نه حتما با قطعیت این بزرگترین رویارویی جمهوری اسلامی بود با یک کشور دیگر، چه
ضرباتی دستگاه نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی در این جنگ 12 روزه خورد و چقدر به نظرتون از این 12 روزه درس گرفتند و الان چقدر شرایط نظامی و دفاعی ایران تغییر کرده؟ بله، نه تنها بزرگترین درگیری نظامی ایران پس از پایان جنگ ایران و عراق بود، بلکه نخستین جنگ، شاید بشه گفت نخستین جنگ در تاریخ جنگ‌های مدرن بود که آتش دوربرد بین دو طرف رد و بدل شد و تنها میشه گفت منحصر بود به آتش دوربرد بین دو طرف در جریان جنگ ایران و عراق در یک مقاطعی در اواخر جنگ موشک با هم تبادل کردن، ولی به این شکل که جبهه زمینی وجود نداشته باشه و دو طرف نیروهای زمینی دو طرف با هم درگیر نباشن، نیروهای دریایی دو طرف با هم درگیر نباشن نبود و این اولین تجربه بود که هم اسرائیل داشت و هم ایران برای اولین بار خاک یکدیگر رو به صورت مستقیم مورد حمله قرار دادن و این رو اعلام کردن، مخفیانه هم نبوده. البته ایران در آوریل و اکتبر هم با موشک به اسرائیل حمله کرده بود. اسرائیل هم خیلی محدود نقاطی در ایران بهش حمله کرده بود، ولی دیگه در جنگ 12 روزه شروع و این تجربه یک جنگ پایدار و درگیری پایدار دوربرد بین دو طرف اتفاق افتاد. اسرائیل موفق شد که سیستم اطلاعاتی و سیستم یک پارچه پدافند هوایی ایران رو به طور کامل از کار بندازه در همون 48 ساعت اول، شاید بشه گفت حتی زودتر، در 24 ساعت اول این تفوق هوایی رو اسرائیل به دست آورد و از اون به بعد موفق شد که با خیال آسوده هواپیماهای جنگنده خودش رو، حتی هواپیماهای مثل F-16 و F-15 که برای مقابله با رادارها هم طراحی نشدن و پنهانکار نیستن رو با آسانی روی تهران پرواز بده و هر نقطه‌ای رو که مایل بود بمباران بکنه. پدافند هوایی ایران رو از کار انداخت. این نابودی پدافند هوایی ایران قسمتیش با استفاده از امکانات نیروی هوایی اسرائیل بود و قسمتی هم با استفاده از امکاناتی بود که نیروهای اطلاعاتی اسرائیل در داخل ایران به وجود آورده بودن و با استفاده از ریز پرنده ها موفق شدن لانچرهای موشک‌های پدافندی و رادارها رو مورد حمله قرار بدن. خب این یک غافلگیری بسیار مهم و استراتژیک برای ایران بود که این همه سال روی پدافند هوایی خودش سرمایه گذاری کرده بود و اونو به عنوان اولویت اول حتی خطاب میکرد، ولی حتی یک موشک پدافندی هم نتونست به سمت هواپیمای سرنشیندار اسرائیلی شلیک بکنه و حتی بی سرنشینای اسرائیلی هم به تعداد خیلی محدودی از بین رفتن. ولی از طرف دیگه موشک‌های دوربرد سپاه پاسدار هم بعد از یک دوره تقریبا چند ساعت 15-16 ساعته تونستن که خودشون رو پیدا بکنن و پایگاه موشکی سپاه از نقاط مختلف ایران به سمت اسرائیل شلیک‌های موشکی داشته باشن. موج‌های اولیه تعداد بیشتر بود، همراه با درون و همینطور موشک‌های کروز بوده، ولی این موفقیت خیلی محدود بود و تعداد کمی از اونها تونستن از صد پدافند موشکی چند لایه اسرائیل عبور بکنن. البته خب بعداً در طی این 12 روز تغییراتی در تاکتیک‌ها داده شد و موشک‌های جدیدتری وارد عرصه شد که تونستن که تعدادی از این موشک‌ها از پدافند موشکی اسرائیل عبور بکنه، به هدف‌های برخورد بکنه و خسارات خیلی زیادی به وجود بیاره. در نهایت ایران نشون داد تا آخرش که میتونه همچنان توان موشکی خودش رو با وجود از دست دادن آسمان خودش همچنان تا حدی حفظ بکنه و موشک‌ها رو با تعداد خیلی کمتر ولی تا حدی که بتونه روی طرف مقابل فشار بیاره شلیک بکنه. از طرف دیگه اسرائیل با از بین بردن پدافند هوایی و کنترل کامل نشون داد که میتونه هر نقطه‌ای از ایران رو مورد حمله قرار بده. جنگ‌های دوربرد آقای ندیمی، فرصت خیلی کوتاهی دادم. اگر حرفتون رو درست متوجه شده باشم دارید می‌فرمایید که ایران در زمینه آفندی بالاخره یک دستاوردهایی داره، به خصوص در زمینه موشکی، اما از نظر پدافندی عملاً اسرائیل فلج کرده بود. آیا شرایط طوری هستش که ایران الان بتونه درس‌هایی گرفته باشه که اونو ترمیم بکنه یا تفاوت توان نظامی اونقدر زیاده که کاری از پیش نمیتونن ببرن؟
ببینید خب دو طرف درس‌های گرفتن از این درگیری 12 روزه. اسرائیل بر روی پدافند موشکی خودش تمرکز بیشتری خواهد کرد، طبیعتاً تعداد راهگیرهای بیشتری رو، لانچرهای بیشتری رو همین الان هم آورده. آمریکا احتمالاً ناوهای بیشتری رو به منطقه اعزام خواهد کرد که به پدافند اسرائیل کمک بکنن. از طرف دیگه ایران هم سعی خواهد کرد که موشک‌های بیشتر و بهتری رو به سمت اسرائیل شریک بکنه و برنامه‌ریزی بکنه برای مدت بیشتری. ولی اون چیزی که میشه گفت که بدیهی خواهد بود این بود که همچنان اسرائیل کنترل آسمان ایران رو به دست خواهد گرفت. این جنگی نیست که یک پیروز قطعی از دو طرف داشته باشه، به خاطر اینکه زمین تبادل نمیشه، ولی اسرائیل همچنان موفق خواهد شد که نقاط مهمی از ایران رو مورد حمله قرار بده، صنایع نظامی، پایگاه موشکی. ولی اینجا شخصیت‌های اصلی سیاسی هستن که به نظر من در حمله بعدی جزء اهداف خواهند بود و اگر بتونه این دیکاپیتیشن رو به اصطلاح به موفقیت انجام بده، شاید بتونه باعث از به هم خوردن تعادل ایران بشه. و از طرف دیگه سپاه هم سعی خواهد کرد موشک‌های خودش رو موثرتر به کار ببره تا بتونه این عدم نامتعادل سازی رو زودتر ممنونم. فرزه ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.